سلام، من شهریار هستم. اینجا پارسی تیوی با یه برنامه دیگه اومدیم خدمتتون. این دفعه در رابطه با هدیه تهرانی، یکی از بازیگران پرطرفدار حال حاضر کشورمون. پیشاپیش مرسی از اینکه پایین همین ویدیو کانال ما رو سابسکرایب میکنید و دکمه زنگوله رو فشار میدید، صرفا جهت اینکه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. هدیه تهرانی متولد 4 تیر ماه 1351 در تهران، بازیگر سینما، عکاس و فعال اجتماعی. تحصیل کرده مقطع دیپلمه که به صورت اتفاقی در 24 سالگی وارد عرصه بازیگری میشه و در دهه 80 به عنوان یکی از پولسازترین بازیگران سینما میدرخشه. پدرش رضا جوادی تهرانی مکانیک و مادرش خانم میرزایی هر دو بزرگ شده و ساکن گرگان هستند و تنها یک خواهر بزرگتر از خودش به نام هیلدا داره. در رابطه با اولین پیشنهاد بازیگریش میگه: در فروشگاه در حال قدم زدن بودم تا برای کارهای دکوراسیونم حصیر بخرم که نگاه سنگین دو نفر رو از لابلای قفسه ها روی خودم حس کردم. آزیتا حاجیان و محمد رضا شریفی نیا بودن که برای خرید آمده بودن. در ابتدا پیشنهاد خانم حاجیان برای بازیگری رو رد کردم، اما ایشان شماره تماس مادرم رو گرفتن. بعد از رضایت خانواده اما او پیشنهاد بازی در فیلم روز واقعه سال 1373 رو به علت کوتاهی نقش قبول نمیکنه و لادن مصطفی جای او رو میگیره. بعد از 3 سال با عکس‌های تست‌گیری که از او در هدایت فیلم موجود بود، نظر مسعود کیمیایی رو به خودش جلب میکنه و از او برای حضور در فیلم سلطان دعوت میشه. به این ترتیب در سال 75 وقتی 24 ساله بوده برای اولین بار جلوی دوربین میره. خانم تهرانی در دومین تجربه بازیگریش در سال 1376 با فیلم غریبانه و شوکران چنان درخشید که تحسین نویسندگان و منتقدان سینما را در پی داشت. او در سال 1377 که سومین سال حضورش در سینما را تجربه می‌کرد، برای بازی در فیلم قرمز برنده سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول زن شد. خانم تهرانی برای دومین بار سال 84 با فیلم چهارشنبه سوری به کارگردانی اصغر فرهادی به سیمرغ بهترین بازیگر نقش اول زن دست یافت. در دهه 80 مجله همشهری با بررسی فروش فیلم‌ها هدیه تهرانی رو بعد از مهناز افشار به عنوان دومین بازیگر زن پولساز سینما معرفی کرد. خانم تهرانی در سال 86 وقتی 35 ساله بود با آقای هومن بهمنش مدیر فیلمبردار 27 ساله ازدواج کرد، اما به 1 سال نرسید که این زندگی به طلاق ختم شد. بعد از جدایی آقای بهمنش ازدواج کرد، اما خانم تهرانی هنوز هم مجرده. میگه: دفعه اول که خودم رو پرده سینما دیدم، میخواستم برم زیر صندلی و قایم بشم. با خودم هی میگفتم وای چقدر فاجعه‌ام. این احساس هنوز هم با من وجود داره و فرق چندانی نکرده. در سال 74 او در یک سانحه رانندگی به شدت آسیب دید و چند دقیقه ای هم به کما رفت. این رو بعدن که به هوش اومد کادر پزشکی به اون گفتن. تصادف اونقدر سنگین بود که او ماها بستری بود تا اینکه دوباره سلامتیش رو به دست آورد. در آذر ماه 88 نمایشگاه عکس خانم تهرانی با حدود 198 عکس برگزار شد. این عکس ها از 500 هزار تومان تا 8 میلیون تومان قیمت گذاری شدند. خانم تهرانی ورزشکار حرفه‌ای هم است، از شنا بگیر تا مقام قهرمانی در رشته رزمی تایچی. سال 92 به عنوان نایب رئیس کمیته بانوان در رشته تایچی در فدراسیون ووشو منصوب شد و حالا در تهران باشگاه ورزشی این رشته رو در اختیار داره. سال 94 خانم تهرانی جز 19 هنرمند ویژه‌ای بود که در مراسمی با حضور علی جنتی وزیر وقت فرهنگ و ارشاد نشان درجه 1 هنری معادل دکترا رو گرفت. او یکی از حامیان محیط زیست و حیوانات می باشد. در 13 فروردین 95 به دلیل تجمع برای حمایت از حقوق حیوانات برای ساعاتی بازداشت و در نهایت آزاد شد. ایشان در مراسم روشن کردن شمع برای همدردی با جانباختگان سقوط هواپیمای اوکراینی که توسط پدافند سپاه ساقط شد نیز حضور داشت. وی در اغلب فعالیت‌های اجتماعی از جمله کمک به سیل زدگان، زلزله زدگان، جمع‌آوری زباله از طبیعت و غیره حضور فعال و قابل تحسینی دارد. اما یکی از حاشیه‌های خانم تهرانی که خودش توش واقعاً بی تقصیر بود، میشه گفت یه بد اقبالی برای حسین فریدون و دولت‌های روحانی بود، اینکه دستیار ویژه رئیس جمهور به عنوان نماینده دولت در مراسم خاکسپاری عباس کیارستمی شرکت بکنه و ناگهان در آن هیاهو و سوگ و ماتم خود رو روی صندلی کنار هدیه تهرانی ببینه.
این اتفاق به خودی خود نمیتونه چندان مهم باشه. در ازدحام مراسم و در موج تعصب موجود در فضا مطمئنا سخت بوده که ترتیب و تشریفات نشستن چهره‌های بیشمار هنری و سیاسی مراعات بشه. اما مشکل اینجاست که تصویر نشستن فریدون در کنار هدیه تهرانی ناخودآگاه عکس مشهور همنشینی اسفندیار رحیم مشایی و هدیه تهرانی در زمستان سال 88 رو تداعی کرد. زمانی که مشایی برای بازدید از پشت صحنه تئاتر رحمانیان به خانه هنرمندان رفت و آنجا ملاقاتی با هدیه تهرانی شکل گرفت و عکسش منتشر شد و تیپ‌های رادیکال مذهبی رو به واکنش واداشت. ماجرا از اونجا شکل و شمایل ترسناک‌تری گرفت که خبر پشتیبانی مالی مشایی و وام 200 میلیون تومانی به هدیه تهرانی به خاطر نمایشگاهش درباره کمبود منابع آبی درس کرد و طوفانی رو شکل داد که تا انتهای دولت احمدی نژاد وبال گردن دولت بود و منتقدان این حمایت رو نشانه ای از ولخرجی های مالی دولت می دونستن و طیف های رادیکال مذهبی همنشینی مشایی با هدیه تهرانی به عنوان محبوب ترین سوپر استار سینما ایران را مظهر دور شدن احمدی نژاد از شعارهای ارزشی می دونستن. یادمون باشه همه این اتفاق در سال 88-89 شکل گرفت در جامعه‌ای که به شدت دو قطبی و عصبی بود. به این ترتیب عکس ملاقات مشایی با هدیه تهرانی جانمای تمام انتقادات به دولت دهم رو در بحث خود داشت و بارها بارها مورد استناد قرار گرفت. فشار رسانه‌ای اونقدر بالا گرفت که تلاش هدیه تهرانی برای توضیح ماجرا در یک کنفرانس مطبوعاتی با عکس‌العمل سنگدلانه خبرنگاران حاضر در جلسه روبرو شد، تا آنجا که زن همیشه خونسرد سینما ایران در جلوی چشمان حاضران به گریه افتاد. در واقع ملاقات مشایی با هدیه تهرانی در مانیفست سیاست‌های دولت دهم در نزدیک شدن به طبقه متوسط و توجه به چهره‌های محبوب فرهنگی و هنری جا می‌گرفت، سیاستی که نتایج وخیمی برای دولت دهم به همراه داشت. خانم تهرانی تا کنون در یک سریال تلویزیونی هم حضور نداشته. او در سال 90 در سریال شبکه خانگی قلب یخی فصل سوم بازی کرد. در سال 98 هم در سریال خانگی همگناه در کنار پرویز پرستویی جلوی دوربین رفت. از دیگر جوایز او میتونیم به تندیس زرین بهترین بازیگر نقش اول زن از دهمین جشن خانه سینما به خاطر فیلم چهارشنبه سوری، جایزه بهترین بازیگر نقش اول زن از جشنواره فیلم پوسان به خاطر همین فیلم اشاره بکنیم. از دیگر کارها و فعالیت‌های او کاغذ بیخط، خانه روی آب، آبادان، دنیا، دختر ایرونی، دوئل، جایی برای زندگی، چتری برای دو نفر، بدون تاریخ، بدون امضا و آخرین کارشون خورشید همچنان می‌درخشد اشاره بکنیم. هومن بهمنش متولد 6 بهمن 1359 در لاهیجان مدیر فیلم برداری است. فارغ التحصیل لیسانس رشته کارگردانی سینما از دانشگاه سوره اصفهان و میگه در حال حاضر به آرزوی دوران کودکیش رسیده. آقای بهمنش بعد از جداییشون از خانم هدیه تهرانی با خانم دیگری به نام کیمیا ازدواج کردند. از سال 79 در چند فیلم در کنار نادر معصومی و فرهاد سبا به مدت یک سال به عنوان دستیار فیلم بردار شروع به کار کردن. بعد از اون هم دستیار کارگردانی رو در چند فیلم به طور مستقل تجربه کردن که شاخص‌ترین آنها فیلم ناف بود که در آن برنامه ریزی و دستیار تدوین هم به عهده ایشون بود. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفا نظرات خودتون رو پایین همین ویدیو با ما به اشتراک بگذارید تا ما بتونیم تو ویدیوهای بعدی اونا رو ترتیب اثر قرار بدیم. تا ویدیوهای بعدی، خدایا رو نگهدار شما.